سلام، شروع میکنیم فصل 21 رو از دوره جامع آموزی گرامر سطح مقدماتی که میرسیم به prepositions و یا حروف اضافه. خب این حروف اضافه با اینکه خیلی هم کوچیک و ساده به نظر میان، یکی از مباحثی هستند که بسیار میتونن مشکل آفرین میشن و از ایناست که تا پیشرفته ترین سطح هم، یعنی تا C2 هم برسید، شما باز باید با پرپوزیشن ها درگیر بشید. توی این فصل یه تعدادی رو و یه مقداری از کاربردشون، چون خیلی هاشون جاهای مختلف به کار میرن، یاد میگیریم و تلاش میکنیم همین قدری که اینجا گفته رو درست یاد بگیریم، چون خیلی دامنه حروف اضافه گسترده است واقعا و اصلا ایده خوبی نیست که شما بخواید توی یک حرکت بشینید همه اینا رو یاد بگیرید. تیکه تیکه باید یواش یواش برید جلو و هر جا حرف اضافه ای رو میبینید که با کلمه خاصی میاد، در جای مشخصی میاد، در اون حالت یادش بگیرید و یواش یواش به قول معروف این اطلاعات رو تکمیل کنید. بریم سراغ درس. میگه some prepositions are difficult because they have more than one meaning. بعضیشون واقعا سختن، مثلا همه at, on, in، اینا جاهای مختلف میتونن بیان و میتونن باعث دردسر بشن. In this section we explain and practice the most important prepositions. Those that we use to talk about time, place and movement. برای زمان، مکان و حرکت. خب بریم سراغ درس. میگه که at, in and on در رابطه با time، در رابطه با زمان. We use at with clock times. خب زمان رو میخوایم بگیم، به زمان مشخصی اشاره کنیم، از at استفاده میکنیم. مثلا I'll see you at 4:15. 4:15 میبینمت، با at میاد. The plane leaves at 6. Call me at lunchtime. حتی این lunch time هم یعنی زمان نهار، اینا رو هم ما با at میاریم. But we say what time, not usually at what time. تو سوال یادتون باشه که میگیم what time، نمیگیم at what time. What time is the film? فیلم چه ساعتی؟ We use on with days, dates and expressions like Monday morning and Friday afternoon. پس روزها، تاریخها و عبارتهایی مثلا صبح دوشنبه، عصر چهارشنبه، چه میدونم بعد از ظهر پنجشنبه و مواردی از این دست رو باز با آن میاریم. مثلا I'll be at home on Tuesday. On Tuesday در سه‌شنبه. We get up late on Sundays. The meeting's on June the 23rd. I'm always sleepy on Monday mornings. و یا I had to work on Christmas Day. یه چیزی رو فقط اینجا بگم، شاید تو این کتاب نباشه. این عبارتایی که گفتیم، عبارتایی که میگه مثلا چه من صبح دوشنبه، عصر چهارشنبه، چه من بعد از ظهر یک شنبه فلان، همه اینا با آنه، غیر از چند تا. dawn, dusk, noon. اگه خواستید به اینا اشاره کنید، نون میشه سر ظهر، midnight میشه نصف شب، dawn یا dawn میشه کله سحر، سر صبح، و dusk میشه غروب. اینا رو با at میاریم ما به این حالت. اینا تو ذهنتون باشه که اینا با at میاد. فقط برای چی؟ برای اینا که به خاطر اینه که اینا یک نقطه‌ای در زمان هستن. دقیقاً مثلا ما وقتی میگیم نون، در واقع نون 1 ثانیه بیشتر نیست. یعنی به محض اینکه از 12 ظهر رد میشه دیگه نون نیست، میشه آفترنون. و میدنایت هم همینه. اینا هم همین حالت رو دارن و به این خاطر با ات میاریم، برای اینکه ات برای نشان دادن یک نقطه در زمان، حالا میبینیم در مکان هم هست. بعدی میگه که we say in the morning, in the afternoon, in the evening, but at night. okay. برای اینها in the morning, in the afternoon, in the evening, at night.
خب پس این عبارت ها هم یادتون باشه که 3 تاش با in هست، یکیش با at که اون night هست. She was born at 6:16. اینجا داره زمان رو ساعت دقیق رو میگه، اما اونور میگه in the morning. و یا I work best in the evening. This street is very quiet at night. این از این. بعدی we use in with weeks, seasons, months, year and centuries. هفته ها، ماه ها، فصل ها، ماه ها، سال ها و قرن ها رو با in میگیم. مثلا we're going to Denmark in the first week of May. First week of May. I always get unhappy in the winter. My birthday's in March. Shakespeare died in 1660. There were terrible wars in the 17th century. میبینید پس اینا رو علل حساب به عنوان دسته‌بندی های مختلف فعلا حفظ کنید. تو تمرین ها هم میاد. تمرین ها رو انجام بدید. یواش یواش اگر چیزی دیدید، جایی خوندید، داشتید گوش میکردید، فیلمی میدیدید، هی به اینا اضافه کنید. بگید آها خب میشه اینم این دسته‌بندی رو هم اضافه کرد. به این شکل. We say at Christmas, at Easter and at the weekend. باز میبینید at داریم در یه سری روزهای خاص. کریسمس، جشن کریسمس و ایستر که اینم یه جشنیه. at the weekend آخر هفته هم با at میگیم، اما در انگلیسی امریکای شمالی با on میگن. What are you doing at the weekend؟ یعنی آخر هفته، اون 2 روز آخر هفته هست، شنبه و یک شنبه. اونجا چیکار کارت چیه، برنامه چیه؟ Did you go away at Christmas؟ پس اینا رو هم با at میاریم. مورد بعدی we don't use prepositions before common expressions with this, next, last and every. خب عبارت هایی که اینا توش هستن this, next, last and every معمولا قبل اینا حرف اضافه نداریم. مثلا میگیم what are you doing this afternoon؟ دیگه حرف اضافه نیاز نداره. و یا goodbye, see you next week. دوباره اینا حرف اضافه احتیاج نداره. Theo was here last Tuesday. و آخری we go on holiday to the same place every year. To say how long it takes to finish something we use in. اینکه چقدر طول میکشه یک کاری تموم بشه رو حرف اضافهش رو با in میاریم. مثال ببینید. They built our house in 3 months. یعنی در 3 ماه خونمون رو ساختن. Your soup will be ready in 10 minutes. در 10 دقیقه، منظور 10 دقیقه آینده است، آماده میشه. یه سری عبارت هم اینجا داریم. اینا رو همینجوری که هست یاد بگیرید. خب مثلا اینو میگیم 1999 the 17th of March و یا برعکسش هم میشه گفت March the 17th که اینجا اومده و اینا کلماتش هست، یعنی در واقع سالش هست 2011 و یا 2011. به این حالت تو انگلیسی امریکایی این theهایی که اینجا میگفتیم ما اینا رو میتونید بندازید March 17th. و این and هم موقع شمردن اینها این هم باز میشه انداخت در انگلیسی امریکایی. اما بریم سراغ from, to و until and by. we say we use اصلا. We use till in formal or until to say when an action or situation ends. وقتی میخوایم بگیم تا اون موقع از until و یا till برای صحبته. تو نوشتار نهید. I'll be in London till Thursday. تا پنجشنبه. و یا we played football until 5 o'clock. امروز این دیسلکسی های من گرفته دیگه. همه چی دارم اشتباه میخونم. پس این شد تا، یعنی تا اون زمان. We can give the beginning and end of an action or situation with from, to و یا from until و یا from till. میتونیم اول آخر یه چیزی رو این شکلی مشخص کنیم. مثلا I worked from 8 to 6 yesterday. از تا from 8 to 6. Will be away from July the 16th until August the 4th.
و یا till به این حالت. اما we use by به معنی not later than، یعنی وقتی میگیم by یعنی دیگه از اون موقعی که دارم میگم دیرتر نمیشه. To say that something happens at or before a certain moment. پس by رو میگیم یعنی برای اینکه بگیم یه اتفاقی در اون زمان یا قبلش اتفاق میفته. مثلا You can keep the car until Sunday. میتونی ماشین رو دستت نگه داری تا یک شنبه. You really must bring it back by 12 on Sunday. 12 یعنی رأس ساعت 12 یک شنبه باید برش گردونی. پس by در واقع اشاره داره به اون آخرین لحظه‌ای که ممکن دیگه از اون دیرتر نمیشه یک چیزی. For, during and while اینا برای طول مدت استفاده میشن. For plus period tells you how long, during tells you when. میگه for اگه استفاده کنیم به اضافه طول زمان نشون میده که چقدر یه کاری طول کشیده، طولش رو نشون میده. During میگه کی. حالا ببینیم توی مثال The journey lasted for 3 days. یعنی برای 3 روز ادامه پیدا کرده سفر. There was a rainstorm during the night. There was a rainstorm during the night. یعنی در حین داریم میگیم کی. در حین در شب یعنی یک طوفان اومد. I slept for 20 minutes during the lesson. یعنی برای 20 دقیقه وسط درس. یعنی کی اتفاق افتاده؟ تو درس. مدتش چقدر بوده؟ 20 دقیقه. گرفتم خوابیدم. During is a preposition. We use during plus noun. خب کلمه during به معنی یه در واقع یک حرف اضافه است دیگه و با اسمم میاد. While is a conjunction. conjunction چی بود؟ کلمه ربط. دوتا جمله رو به هم وصل میکنه. We use while plus subject plus verb. به این شکل میاد. مثال ببینین. They got into the house during the night. یعنی در طول شب. اما They got into the house while I was asleep. در واقع اون بعد شما میبینید یه جمله کامل هست با while اینا رو چسبونده. He got ill during the journey. در طول سفر مریض شد. اما اونور میگیم که he got ill while he was traveling. subject داره و بعد verb داره. خب این و آن که در رابطه با مکان هست. ببینید ما در رابطه با زمانش بالاتر صحبت کردیم. الان در رابطه با مکان. وقتی میگیم این یعنی داخل یک چیزی. ببینید مثلا این توپ in the box توی جعبه. بخونیم. We use in with 3-dimensional spaces like boxes, rooms, towns or cities. اگر یه چیزی سه‌بعدیه 3-dimensional فضای سه‌بعدی اگر یه چیزی درش قرار بگیره ما از این استفاده میکنیم. We use on with 2-dimensional surfaces like floors, tables, walls or ceilings. خب اگر یه چیزی رو با آن بگیم یعنی روی یک فضای دوبعدی روی یک سطح قرار گرفته. اینجا خیلی واضحه. ببینید این داخل جعبه است اما on the floor روی کفه در واقع رو زمین قرار گرفته. اما در کل باز میتونیم بگیم in the room داخل اتاق هم هست. اینجا ببینید اینجا روی سطح دیوار قرار گرفته on the wall یا روی سطح سقف قرار گرفته on the ceiling. مثلا میگه که where's Joe? In the kitchen داخل آشپزخونه است. یه اتاق آشپزخونه اتاق و این داخلش. There's nothing in the fridge. fridge هم همونجوری مثلا یه باکس دیگه یک جعبه است در واقع داخلش. Tara's in Poland. گفتیم که کشور رو هم با این میاریم. Towns and countries. Why are those papers on the floor? چرا اونا روی زمینن؟ On the floor روی سطح قرار گرفتن. The church was wonderful paintings. The church has wonderful paintings on the ceiling. یعنی روی سقفش
روی سطح سقفش. She had photos of all her family on the wall. روی دیوار، یعنی روی سطح دیوار هست. مورد بعدی people are in clothes. Clothes and jewelry like earrings are on people. ببین اگر که نفر لباس پوشیده، یه لباسی پوشیده میخوایم بگیم تنشه، میگیم مثلا اون آدمی که کچلوار خاکستری تنشه، اینو با in میگیم. مثلا who is the man in the grey suit؟ اون یارو که کچلوار خاکستری تنشه کیه؟ in the grey suit. اما لباس ها و جواهرات و زیورالات و اینا رو با آن میگیم. ببین اینجا اول آدم بود و بعد لباس، اینجا اول لباسه و بعد آدم. The sweater looks good on you. یعنی این سوئتر، این لباسی که پوشیدی، سوئتر در واقع یه جور ژاکت مانند و ایناست و یا تیشرت های آستین بلندم بهش میگیم سوئتر. Look good on you یعنی looks good on you بهت میاد. Good on somebody یعنی اومدن به کسی اگر بیاد اینجوری میگیم. She had a ring on every finger. یه حلقه تو هر یکی از انگشتاش بود. On every finger. اینجا اول لباس یا زیورالات بود و بعد طرف. We say in a book, in the newspaper, in a story, but on a page و in a street. خب میخوام بگیم توی کتاب، توی روزنامه، توی داستان، توی خیابون میگیم in، اما اگه بخوایم بگیم تو این صفحه میگیم on. Is there anything interesting in the paper؟ اینجا منظور از paper کاغذ نیست، اینجا منظور روزنامه است. Her photo is on page 4. حالا میخوایم بگیم تو فلان صفحه است، اینجا میگیم on. Her photo is on page 4. و they live in Park Street. در خیابون پارک زندگی میکنن. مورد بعدی میگه که note that we say in a car but on a bus, on a train, on a plane, on a ship. دقت کنید که برای ماشین از این اضافه میکنیم میگیم in a car، اما برای حمل و نقل عمومی اینجوری میبینید on a bus, on a train, on a plane و on a ship. Granny arrived in a taxi as usual. اما I'm living on the 4:15 train. پس ببینید خیلی نباید دنبال منطقش بگردید، هرچند که اگر عمیق بشیم اینا بالاخره یه منطقی داره، ولی خیلی نباید دنبال منطقش بگردید. همینجوری که هست فعلا اینا رو در این حالت حفظ بکنید تا بعد یواش یواش منطقش براتون آشکار بشه. اما بریم سراغ at وقتی داریم در مورد مکان صحبت میکنیم. place. I'll meet you at the cinema. یعنی تو سینما میبینمت. We often use at to show where something happens. at استفاده میکنیم برای اینکه بگیم یه چیزی کجا اتفاق میافته. For example with meeting places، مکانی که با کسی قرار گذاشتیم. or points on a journey، یا نقاطی در یک سفر، مثلا کجا وای میستیم، کجا قراره اقامت کنیم، اینا رو با at میاریم. مثالا رو بخونیم. I'll see you this evening at Sarah's house. در خونه سارا، یعنی یک مکان ملاقاتی رو مشخص کردیم. You have to change planes at Karachi. یعنی باید تو کراچی چیکار کنی؟ هواپیما تو عوض کنی. اینجا یک نقطه‌ای در سفر هست دیگه. یا I saw Linda waiting at the bus stop. در ایستگاه اتوبوس دیدمش. یه نقطه‌ای برای ملاقات دیگه در واقع. و یا turn left at the next corner. اینم باز یک نقطه‌ای در مسیرت، سفرت. در این نقطه میپیچی مثلا. We often use at with words with things that people do or the places where they do them. خب اینا رو هم به نظر من البته در این مرحله اینا رو حفظ کنید خیلی بهتره، ولی اگر بخواید بدونید دلیلش چیه، میگه for things that people do، کارهایی که مردم انجام میدن و یا مکانی که اون کار انجام میدن، که البته همه اینا استثناء داره دیگه، برای این میگم اگر حفظش کنید بهتر. At a football match, at breakfast, at lunch, at dinner, at a restaurant, at work, at the office, at the theater, at the cinema, at the station, at a party, at college و یا at the college و یا at university.
We use at with the top, the bottom, the side, the beginning and the end. خب اگر عبارتی اینجوری داشتیم بدونید که حرف اضافهش at هست. My room's at the top of the house. و یا begin at the beginning. از اولش شروع کن. مثلا یک کتابی رو میخوای بخونی. پس با این عبارت ها حرف اضافه at هست. Sometimes in and at are both possible. بعضی وقتا هم in میشه هم at. We prefer at when we are thinking about the activity. وقتی در مورد یک فعالیتی صحبت میکنیم اونجایی که هم in میشه استفاده کرد هم at ترجیح میدیم از at استفاده کنیم برای فعالیت. یعنی what we do in the place and in when we think about the place itself. اما in وقتی داریم در مورد خود مکانش صحبت میکنیم. مثلا we had lunch at the station restaurant. چون اینجا تمرکزمون روی کاری که کردیم، روی ناهار خوردن. در ادامه میگه که it was very hot in the big dining room. اینجا داریم به مکانش اشاره میکنیم، پس با این میاریمش. سایر حروف اضافه رو اینجا توی این تصاویر میتونیم ببینیم. مثلا نوشته Anna is sitting between Tim and John. بین این دو نفر نشسته. Come and sit by me. By me یعنی نزدیکم، کنار من. We camped by the lake. نزدیک یا در جوار دریاچه. و یا Montreal is in eastern Canada near Ottawa. نزدیک، near نزدیک. I left my bicycle against the shop window. اینجا against به معنی تکیه دادنه. یعنی دقیقاً روبروی یک چیزی وقتی میذارین تکیه میدین میشه against. Joe's car is parked in front of our house. ماشینش روبروی خانه ما پارک شده. In front. There's a bus stop opposite our house. Opposite اینجا یعنی نقطه مقابل، روبرو. Lucy is in front of Beth. Lucy جلوی Beth هست. Is in front of. اما Beth is behind Lucy. پشتش. Andy is opposite Mike. روبروی مایک قرار گرفته. The dog is hiding under the table. زیر میز. و the plane is flying above the clouds. بالای ابرها. خیلی ایده خوبی اگر اینا رو توی یه دیکشنری هم بخونید که چند تا مثال بیشتر یاد گرفته باشید. اما prepositions of movement، اینایی که مربوط به حرکتن، در این قسمت اومده که خب بالاتر یه تعدادش رو خوندیم. توی این تمرین ها شما باید بنویسید این موارد رو که کدوم به کدوم میخوره. یه سری توضیحاتش هم در این قسمت داریم. We use to for movement and at or in for position. یعنی to رو برای حرکت میگیم، at و in برای موقعیت. Where somebody or something is. مثلا I went to the bus stop to meet Helen. رفتم. I went to the bus stop. اما I waited at the bus stop for 20 minutes. اینجا مکان رو داره میگه. at آورده. We can use from with to که اینو بالاتر هم داشتیم دیگه. He took 5 days to cycle from London to Edinburgh. این شهر هم یادتون باشه ادینبورگ نیست، ادینبرا در اسکاتلند هست. He took 5 days to cycle from از لندن به ادینبرا. We get to a place but we arrive at a place. میرسیم با get، اما arrive اینم معنی رسیدنه ولی با at. Or arrive in a big place. اگر یک فضای خیلی بزرگی باشه. خیلی بزرگ منظورم از یک اندازه یک شهری یا همچین جایی. اونجا دیگه in میگیم. مثال It took 3 hours to get to Cambridge. به کمبریج برسم 3 ساعت طول کشید. I was tired when I arrived at the station. Arrive at و station هم یه جای معمولیه دیگه، یه فضای کوچیکی. اما we arrived in London very early in the morning.
جایی در وسعت لندن رو با arrive in میگیم مثلا. و نکته آخر درس میگه که we get into and out of cars. ماشین شخصی با get into و get out of، اما on و یا onto and off buses, trains, planes, ships. برای حمل و نقل عمومی میگیم get on و یا get onto و یا get off که با باس، ترین، پلینز و شپ میاد. خب همین تعدادی که تو این درس هست رو سعی کنید تا جایی که میتونید تمرین کنید، همه تمریناش هم انجام بدید. more practice revision test و اون کاری که من در فصل قبل گفتم هم میتونید برای این کارم انجام بدید. مثلا یک فیلمی رو بذارید، 1.5 ساعت 2 ساعت فیلمه، هر جا که حرف اضافه میگید یه لحظه مکث کنید، فقط بهش توجه کنید که این حرف اضافه برای چیه. نمیخواد چیزی یادداشت کنید یا مثلا بنویسید، نکته برداری نمیخواد، فقط صرف این که توجه کنید بهش کافیه. این تمرین رو هفته یه بار اگه انجام بدید، مثلا یه فیلمی رو ببینید، هفته یه بار این کار انجام بدید، 4 بار 5 بار 6 بار که انجام بدید، دانشتون، درکتون از حروف اضافه خیلی میره بالا، خیلی خیلی میره بالا. سوالی هم اگر داشتید توی بخش کامنت ها مطرح کنید. تا جلسه آینده.